یه فیلم آمریکایی با بازیگرهای سرشناس به کارگردانی یک ایرانی این روزها توجه خیلی‌ها رو به خودش جلب کرده. یه فیلم جمع و جور که به اندازه فیلم‌های پرخرج استودیویی سر و صدا بین منتقدا و مخاطبا به پا کرده. بعضیا میگن فیلم بی سر و ته، بعضیا میگن یک فیلم سراسر هیجان و استرسه. این ویدیو درباره فیلم هالو رود هستش. با من همراه باشین تا بگم قراره تو این ویدیو چه کار کنم و حرف کدوم گروه درسته. سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. باعث افتخاره که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. این ویدیو 2 تا بخش داره. توی بخش اول هالو رود رو بدون اسپویل معرفی میکنم و میگم که باید از تماشای اون چه انتظاراتی داشته باشین. توی بخش دوم میخوام این فیلم رو بررسی هم بکنم و بگم که چرا انقدر واکنش‌های متضاد برانگیخته. حالا بریم برای بخش اول، معرفی بدون اسپویل. فیلم در مورد یه پدر و مادره که نیمه شب از دخترشون آلیس تماسی دریافت میکنن که ماشین بابا رو ورداشته، تو جنگل رفته، تو یک چاله افتاده و گیر کرده. پدر و مادر هم برای کمک به اون حرکت میکنن، منتها تا به اون برسن حدوداً 40-50 دقیقه راهه. فیلم تقریبا ریل تایمه، یعنی زمانی که از فیلم میگذره با زمانی که بر کاراکترها سپری میشه تقریبا برابره، پرش زمانی نداره، حذف زمانی نداره و این رو هی با نشون دادن مدت زمان مکالمه با آلیس و زمانی که توی مکانیاب خودرو هست مورد تاکید قرار میده. خود فیلم حدوداً 80 دقیقه است، با یک تیم جمع و جور. 2 تا بازیگر اصلی داره و یک بازیگر که فقط صداش هست. روزموند پایک، این بازیگر فوق‌العاده، اینجا هم اجرای درخشانی داره. متیو ریس هم همینطور. اختصاص 80% از فیلم به فضای داخل از ماشین باعث میشه که اون استرس و فشاری که کاراکترها تجربه میکنن به ما هم منتقل بشه و جالب این که کارگردانی فیلم طوریه که شما اصلا از اینکه دوربین از داخل این ماشین بیرون نمیره خسته نمیشین. این قضیه به خاطر اینه که ریتم فیلم خیلی خوبه، تعلیق از ابتدا تا انتها حفظ میشه و هیجانی که توی این فضای کوچیک ساخته میشه باعث میشه که مخاطب تا انتها فیلم رو ادامه بده. این ساختار تک لوکیشنی باعث میشه که تماشاچی نتونه از صحنه استرس فاصله بگیره. تو نفست با نفس این والدین درگیر میشه و این ریل تایم بودن فیلم باعث میشه که اون فشار اخلاقی کاملا ملموس بشه. امتیاز روتن فیلم 93 است که نسبتاً امتیاز بالاییه و امتیاز IMDb 6.1. منتقدا اکثرا واکنش مثبتی نسبت به این فیلم داشتن، اما بین مخاطبا اختلاف نظر وجود داره. بابک انوری کارگردان فیلم متولد تهرانه، اما برای تحصیلات دانشگاهیش میره لندن، فیلمسازی میخونه و توی سال 2016 اولین فیلم بلندش رو میسازه که از نتفلیکس پخش میشه، فیلم Under the Shadows، زیر سایه. این فیلم 4م یا 5مشه. کلن توی 17 روز فیلم برداری شده و با یک بودجه خیلی محدود، تیم کوچیک و احتمالاً چند برابر بودجه‌ای که هزینه‌اش شده میفروشه، چون این روزها خیلی سر زبون ها افتاده و بحث‌های چالش برانگیزی در مورد این فیلم به میان اومده. خب از اینجا به بعد میخوام وارد بررسی این فیلم بشم. اگه فیلم رو ندیدین از اینجا به بعد ادامه ندین، برید فیلم رو تماشا کنید، بعد بیاید قسمت دوم این ویدیو رو ببینید، چون این فیلم خیلی متکی به تعلیقه. بهتره هیچی از داستانش ندونید. سابسکرایب کنید که بعداً این ویدیو و سایر محتوای سینمازیست رو راحت پیدا کنید. آلیس، فیلم 2 تا لایه داره. البته به نظر میرسه که دوست داشته یک لایه سوم هم داشته باشه که به نظر من در ایجاد این لایه سوم خیلی موفق نبوده. حالا بهش میرسیم. لایه اول درباره پدر مادری که با دختر 18-19 سالشون سر شام تندی کردن، چرا که اون خبر بارداریش رو به اونها داده و اونها فکر میکنن الان آمادگی مادر شدن رو این دختر نداره. گویا بهش اصرار کردن این خبر رو هم به یاکوب دوست پسرش نده و اون از کوره در رفته و از خونه زده بیرون که این اتفاق افتاده. حالا اینا یه احساس گناهی دارن. آیا خودشون صلاحیت والد بودن رو داشتن وقتی اینطور رفتار میکنن؟ اتفاقا یه جا هم آلیس این رو از مادرش میپرسه، وقتی من رو باردار شدی خوشحال شدی یا ناراحت؟
علاوه بر این فشار، مدی که توی بخش اورژانس کار میکنه مدتی سر کار نمیره و بدون اینکه به هیچ کس بگه داره اضطراب اخلاقی ناشی از مرگ یکی از مریضها رو به دوش میکشه. اینجا تلاش داره آلیس رو طوری راهنمایی کنه که اون هم دچار این موقعیت احساس گناه نشه. کمی بعدتر فرانک هم یه جور دیگه میخواد همین کار رو بکنه، میخواد تصادف رو به گردن بگیره تا آلیس با تبعات این ماجرا مواجه نشه. برای همین راهنمایی‌های اشتباه میکنه و قضیه پیچیده‌تر میشه. پس لایه اول احساس گناه والدینیه که همیشه میخواستن از بچهشون محافظت بکنن، اما همین میل افراطی محافظت از بچهشون به ضد خودش بدل میشه و دخترشون رو در معرض آسیب جدی‌تر قرار میده. لایه دوم اواخر فیلم مشخص میشه. اینکه همه اینها که دیدیم روایتیه که این پدر و مادر خودشون ساختن برای فرار از اون احساس گناهی که توی لایه اول مطرح شد. اولین تماس آلیس اینجا قطع میشه و مدی و فرانک کمی با هم حرف میزنن و بعد دوباره تماس بعدی قرار میشه. انگار همون تماس اول اینا متوجه برخوردی که یه ماشین با آلیس کرده شدن، اما مکانیسم دفاعی انکار مانع از این شده که اونها این واقعه رو بپذیرن و شروع کردن به ساختن یک روایت جدید. مکانیسم های دفاعی چیزهایی هستن که روان ناخودآگاه ما ایجاد میکنه و ویژگیشون اینه که واقعیت رو تحریف میکنه و طبعا ناخودآگاه، یعنی فرد نمیدونه داره دست به این تحریف واقعیت میزنه. ضربه روانی ناشی از فهم این موضوع که باعث و بانی این تصادف خود اونها هستن به نوعی، باعث شکل‌گیری یه روایت متفاوت شده که توی اون دخترشون مقصر سانحه هست، نه قربانی اون. چرا که برای این دو نفر پذیرش این موضوع که دخترشون قربانی تندی اونها شده خیلی تکون دهنده است و ترجیح میدن دخترشون همچنان مقصر باشه، همچنان کسی باشه که نمیفهمه چی براش خوبه و چی براش خوب نیست، همچنان کسی باشه که نمیتونه به خودش اتکا بکنه و باید دائم از اونها کمک بگیره، همچنان کسی باشه که اگر هم بدترین کار دنیا رو کرده ولی همچنان زنده است. اما آیا میشه دو نفر همزمان دچار یه ذهنیت تحریف شده واحد بشن؟ روانشناسی جوابش مثبته. اختلالات روانی مشترک پدیده‌ایه که طی اون دو یا چند نفر به یک شکل تحریف شده واقعیت باور پیدا میکنن و اعتقاد دارن اون مسئله واقعا طبق روایت اونها اتفاق افتاده. توی اجتماع هم این اتفاق زیاد میفته، یعنی به واسطه باورهای جمعی بعضی از واقعیت‌ها به صورت جمعی تحریف میشن. در کل اگه دقت کنیم همه چیز روایتی از واقعیت هستن. ما به واقعیت محض یا واقعیت صرف اصلا دسترسی نداریم. همیشه یه واسطه ذهن انسانی، حالا یا ذهن خودمون یا روایت دیگران در کار هست. من این بحث رو توی یه ویدیوکست که توی گپ و گفته مطرح کردم، ویدیو جالبی هم شده، لینکش رو میگذارم اگه دوست داشتین تماشا بکنید. اون زن که صداش از پشت تلفن میاد یه جور تجسم بیرونی وجدانه، سفت و سخت میاد که تنبیه کنه. اتفاقا اون هم درباره روایت میپرسه، اینکه چه روایتی برای این سانحه مناسب تره. وقتی زن شروع به صحبت میکنه دوربین شروع میکنه به دوران، نماهای نزدیک میگیره از چشمهای مدی و فرانک که وحشت زده دارن به مکالمه زن با آلیس گوش میکنن. فیلم تا اینجا از نماهای ثابت استفاده میکرد، اما از زمان حضور زن شروع به پن زدن روی صورت اونها میکنه، حالت شبیه به سرگیجه به فضای داخل ماشین میده. از اینجاست که مسئله عذاب وجدان، تروما یا ضربه روحی زمینه سازی میشه تا میرسه به این نما که نمای خیلی درشت از چشم فرانک هست که با وحشت نزدیک شدن به جنگل رو تماشا میکنه. اما یه سری عناصر دیگه توی فیلم هستن که انگار میخوان اون رو به یک لایه سومی هم ببرن که به نظر من خیلی موفق عمل نکرده. به این نماد دقت کنین. روی صورت کاراکترها صفحه مکانیاب بازتاب داده شده. همچنین مکانیاب یه جا هشدار میده که باید از جاده خارج بشین، اما فرانک میگه که نه نیازی نیست، داره اشتباه میگه. یا اینجا میبینیم علامت چراغ چشمک زن توی هر دو شیشه انعکاس پیدا میکنه. به نظر میرسه غیر منطقیه که توی شیشه کمک راننده هم انعکاسی برابر با شیشه راننده داشته باشه. همه اینها یه سری مخاطب رو به سمت یه تئوری خیلی پنهان سوق داده.
مبنی بر این که این بار دومه که این دو دارن این مسیر رو طی میکنن. بار اول مدی پشت فرمون بوده، دخترشون رو ندیده، بهش زده، سعی کرده اون رو احیا بکنه، وقتی میبینه نمیتونه انقدر ادامه میده که قفسه سینه‌اش میشکنه. شوک ناشی از این باعث میشه که در واقع فرانک اجازه نده اون به آمبولانس زنگ بزنه، میگه من خودم مسئولیت این قضیه رو به عهده میگیرم، تو اولا با آمبولانس زنگ نزدی، خودت سعی کردی اون رو احیا بکنی و نتونستی این کارو بکنی، قرص ضد افسردگی میخوری که اول فیلم خیلی بهش اشاره میشه، شاید تو این قضیه نباید رانندگی میکردی بعد از مصرف این قرص ها. در هر حال بهش پیشنهاد میده که بیا من تو رو برمیگردونم خونه، خودم برمیگردم، مسئولیت این قضیه رو من به گردن میگیرم. اون موقع به پلیس و به آمبولانس زنگ میزنم که وقتی میرن خونه انگار فشار ناشی از این قضیه باعث میشه که اینها برای فرار از این احساس گناه حالا دو جانبه، یعنی اول اینها سر میز شام با دخترشون تندی کردن و بعد خودشون هم منجر به مرگ اون شدن، باعث میشه که یک روایت جدیدی بسازن، دوباره تحریف کنن اون واقعیت رو. یک تماسی از دخترشون دریافت میکنن، حالا میرن که آلیسی که این بار خودش مقصر همه این چیز هاست، اونه که با آمبولانس زنگ نزده، اونه که مواد مصرف کرده، اونه که به دختره زده و هزار تا چیز دیگه که یکم از بار گناه خودشون کم بکنه. اتفاقا اگه به تیتراژ پایانی دقت بکنیم میبینیم که تأکید شده روی این که صدای اون زن و مرد غریبه‌ای که برای کمک به آلیس اومدن مال روزماند پایک و متیو ریسه که این تئوری رو تقویت میکنه که اولین کسی که به آلیس رسیده خود همینها هستن. به نظر من فیلم تصمیم داشته که این لایه سوم یا روایت سوم رو ایجاد بکنه، اما به دلیل ابهام زیاد موفق نموده. ضمن اینکه یک ایرادی هم وجود داره، اگر دوتا ماشین ها دست والدین بوده پس آلیس با کدوم ماشین رفته؟ چرا روی ماشین دوم جای تصادف نیست؟ یعنی والدین ماشینی که توش نشستن هیچ نشانی از تصادف نداره که اگر داشت پلیس متوجه این قضیه میشد. و اکثر منتقدها هم به این اشاره میکنن که این نشونه ها یه خورده فضا رو ماورایی کرده و باعث شده فضای فیلم یک خورده ابهام و گنگی پیدا بکنه و به جریان فیلم لطمه زده. خیلی از مخاطبا هم با پایان بندی فیلم مشکل داشتن. با همه این اوصاف فیلم هالو رود فیلم موفقیه، بسیار از چیزهایی که لازم داشته رو به دست آورده، ایجاد کرده، تعلیقی که لازم داره تا پایان حفظ میکنه، هیجان بالاست، همه اینها رو داره با تمهیدات خیلی ساده و کم خرجی ایجاد میکنه. منتها بله پایان بندی ضعیف، مبهمه و نمیتونه اون ضربه‌ای که لازم داره در پایان به مخاطب وارد کنه. خیلی برام جالبه که نظر شما رو هم بدونم. بیاین تو قسمت کامنت ها با هم دیگه گفتگو کنیم. من از شما چیزی یاد میگیرم. از اینکه همراه سینمازیست هستین به خودم افتخار میکنم. تا ویدئوهای بعد، خداحافظ.